دوستان عزیز، مکالمه آقای حکیم با آقای خویی، با آقای خمینی. بله دوستان عزیز، این وبسایت چیه؟ وبسایت من اینو حفظ کرده بودم سابق، اما خب این مطلب در خیلی از وبسایت ها موجوده، در سایت شیعه آنلاین غیر اون هم هست. وبسایت فرهنگی اعتقادی فطرت. بله، یک سند تاریخی که اکنون منتشر می شود حاوی نکات جالب و سرنوشت سازی از دیدار خمینی با آیت الله سید محسن حکیم در سال 1344 هست. اون زمانی که تازه خمینی سال 1342 تبعید شد، 1344 رسید به نجف اشرف. اون زمان ملاقات اون زمان. با گزارش خبرنگار بازتاب، نکته مهم در این خاطرات تفاوت صریح دیدگاه های آیت الله حکیم و آقای خمینی در باره مبارزه هست. اینجا صحبت کردن، اون شما خواستید تمامشو ببینید. مجلس که مستقر گردید، آقای خمینی با آقای حکیم فرمودند، یعنی خمینی رفته بود پیش آقای حکیم: شنیدم کسالت دارید، خوب است به ایران برای مداوات تشریف ببرید و در ضمن قضایای ایران را از نزدیک لمس کنید. آقای حکیم در جواب گفت: من از تمام قضایا کاملا واقف هستم، لازم نیست من ایران برم، من میدانم ایران چه خبر. آقای خمینی گفت: گمان نمی کنم از همه قضایا مطلع باشید، چه اگر مطلع بودید در قضایای اخیر ایران شما کوتاه نمی آمدید. بله، شو خبر نداری تو؟ اسلام در خطره. اگر تو خبر داشتی ولی اینطوری ساکت نبودی. آقای حکیم در جواب گفتن: آنچه وظیفه شرعی بود به جا آوردم و شما هنوز از اوضاع سیاسی جهان با خبر نیستید. آقای حکیم گفت که تو خودت بی خبری، تو اصلا دنیا را نمیدونی چه خبره، تو اصلا خودت بی نادانی. در مجلس علما اینا این چوب زدن اینجوریه دوستان عزیز، میخوان به هم دیگر توهین بکنند، اینطوری یک هم دیگر را مثلا جهل نسبت بدن به هم دیگر. این فحش دادن علما اینه. خلاصه آقای حکیم گفت که آنچه وظیفه شرعی بود به جا آوردم و شما هنوز از اوضاع سیاسی جهان با خبر نیستید. یک عده افراد سودجو این قضایا را ایجاد میکنند که خود سود ببرند و باید خیلی متوجه و بیدار باشیم. آقای خمینی گفتند، فرمودن اینجا داره: شاید مطلع نباشید که امریکا و انگلستان میخواهند دول اسلامی را محو و نابود کنند. ببینید چه حرفای دروغی. آقای خمینی میخواد امریکا و اسرائیل، امریکا و انگلیس میخوان دولت‌های اسلامی را محو و نابود بکنند و فعلا از ایران شروع کردن. تمام منافع ایران را میبرند و میخوان خود این ملت ها را بمکند. باید متوجه بود و بیدار شد و ما بدین جهت قیام کردیم و محمد رضا شاه پهلوی اصلا معتقد به اسلام نیست. اینم دروغه. محمد رضا شاه مسلمان بود، اعتقاد به اسلام داشت. بله، یک آدمی بود که زیاد ملتزم به دین زیاد نبود، اما اینطوری نبود که او اصلا اعتقاد به اسلام نداشته باشه. آقای حکیم گفت: بله آنطور که شما میگویید صحیح است، ولی راه ایستادگی و مقاومت با آنها آنطور که شما اقدام کردید درست نبود، چون ما که سلاح و قدرت نداریم، سلاح و قدرت ما همین مردم هستند. اینها هم حرکاتشان از طرف باد است، یعنی با باد میآیند و با باد میروند و ما تجاربی را از انقلاب سال 1920 عراق داریم و میدانیم که چگونه با ما انگلیسی ها رفتار کردند و نتیجه قیام انقلاب ما با کجا منتهی شد. خیلی محتاطانه باید حرکت کرد و به اندک غفلتی ممکن است مسلمان ها ذلیل و نابود گردند و من خود را در مقابل این مسائل مسئول میدانم. بعضی از قضایا را که شما ببین آقای حکیم چی میگه: بعضی از قضایا را که شما بیان کردید ما تحقیق کردیم، آنطور نیست. بعضی از قضایا را که شما میگویید ما تحقیق کردیم، دیدیم که شما دروغ میگید. شما اونطوری نیست که شما میگویید. آقای خمینی فرمودن: البته من بدون تحقیق و تتبع اقدام نکردم و من مدارک مستدل دارم. آقای حکیم فرمودن: شما جواب خدا را در این خونریزی چی میدهید؟ آقای حکیم فرمودن: شما جواب خدا را در این خونریزی چی میدهید؟ تو که رفتی اونجا فتنه کردی سال 42، عده‌ای از مردم کشته شدن، تو جواب خدا را چی میدی؟ خمینی. یعنی آقای خمینی، آقای حکیم، آقای خمینی را یک انسان فتنه‌گر، یک انسانی که باعث ریخته شدن خون انسانان بیگناه شده میدانسته. تو جواب خدا را چی میدی؟ این بزرگترین مرجع آن زمان آقای حکیم.
آقای خمینی فرمودند امام حسین علیه السلام که قیام کرد و خود و عده‌ای را شهید شدند برای چی بود؟ برای حفظ اسلام بود. پس باید این اعتراضا را به او هم بنماییم. در این بین آقای حکیم عصبانی شد و با عصبانیت فرمودند ای آقا، شما خود را با امام حسین علیه السلام قیام میکنید. امام حسین علیه السلام امام مفترض الطاعه و عالم و مأمور از جانب خدا بود. شما چرا امام حسن علیه السلام را نمیگویید؟ هر کاری که میخواهید بکنید و هر خونی که میخواهید ریخته شود امام حسین علیه السلام را در میان میآورید. ریختن یک قطره خون بیگناه در نزد خداوند متعال مسئولیت عظیم دارد و سپس سکوت کردن و آقای خمینی هم صحبت نکرد. آقای حکیم تو شما از دنیا رفتید نبودید، شما میگی یک قطره خون ریختنش مسئولیت عظیم دارد. شما اگر می بودید که آقای خمینی را بعداً میدیدید که بعد آمد ماشاءالله یک قطره خون، ایشان نهرهای از خون، رودخانه‌های از خون جاری کردند. آقای خمینی شما یک قطره خون، این یارو از یک قطره خون که چی، از جوهای خون، رودخانه‌های خون که جاری کرد، از او هم از خدا نترسید. بعد دیگر آقای حکیم چیزی نگفت. خمینی هم دیگر کوتاه آمد، دیگر ترسید و یا خلاصه هرچی بود دیگر حرف نزد. دید که اینجا بله اینجا دلیلش در مقابل آقای خویی خریداری ندارد، در مقابل آقای حکیم. چند لحظه بعد آقای حکیم بلند شد، آقای خمینی بلند شد و آقای حکیم تا در اتاق از ایشان مشایعت کردن و از منزل خارج شدیم و البته تمام مجلس حدود 20 دقیقه به طول انجامید. در خلال این مدت آقای سید یوسف حکیم و آقازادگان و بعضی از آقازادگان و حواشی آقای حکیم آمدند. آقای خمینی از منزل آقای حکیم به طرف منزل آقای خویی رفتن. هنوز آقای خویی از درس نیامده بود. لحظاتی بعد آقای خویی آمدند و در حدود ربع ساعت این بازدید به طول انجامید. مطلب مهمی بحث نشد. اینه که بله این مطلب را شهود عینی که اون ملاقات را دیده بودند نقل کردند که آقای حکیم آقای خمینی را یک انسان فتنه‌گر، یک انسان آشوبگر، یک انسانی که بله کارهای باطلی کرده و در پیش خدا مسئول ریختن خون انسانهای بیگناه هست میدانسته و این قضایایی که اسلام در خطر بود اونها را اصلا قبول نداشته. اسلام در خطر بود. خب ایشان که مرجع تقلید بود. آقای حکیم مرجعیتش خیلی وسیع‌تر بود از آقای خویی، از آقای خمینی و آقای خویی اردوش. آقای حکیم بینندگان عزیز شاگرد بلاواسطه مرحوم آخوند خراسانی بود، یعنی در مقام استادی بود نسبت به آقای حکیم و نسبت به آقای خویی و نسبت به آقای خمینی. این موقف ایشانه.